بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار عالم را بسیار شکرگزار هستم که خدمت شما عزیزان همیشه وقتاً فوقتاً بعضی از مطالب را بیان منم و امیدوار هستم که مطالبی که بیان منم مفید ثابت شده باشه. البته گزارش میه که چینل از ما را حتما شما سابسکرایب کنین تا ما بهتری بهتر سے بهتر مطالب را پیش شما عزیزان پیش کنیم. محترم، امروز که میخوایم مطالب پیش کنم در سلسله عید غدیر است. واقعا بسیار عظیم عید و بسیار بزرگ عید و دمنی اهل بیت علیهم السلام من روایات که انسان توغمونه از اینکه کلانترین عید را ما انتر پیدا نکردم. واقعا بسیار بزرگ عید است و واقعا بسیار با عظمت عید است، فضیلتش بسیار زیاد بیان شده. لذا ما عید را و عید بزرگ را و عید ولایت را خدمت امام زمان علیه السلام و خدمت شما سروران عزیز تبریک و تهنیت پیش منم. عزیزان محترم، نکته‌ای که باید درباره عید غدیر در خدمت شما بیان کنم و در نظر از ما بسیار اهم است او که مو کارهای خوب باید نیلی که عید غدیر فراموش شونه، عید غدیر از یاد برده شونه. البته یاد برده شده یا فراموش شده در اینیه که ما فقط منقبت بخوانم یا ما فقط جشن برگزار کنم یا ما فقط یک چند جشن هر کس برگزار کنم. نه زنی من مباحثه های علمی باید در سلسله عید غدیر شونه، مطالعات عید غدیر باید شونه و امیتر مقابله ها بین جوان ها، تقریری مقابله ها باید انجام شونه در ازی روزه هایی که عید غدیر در جریان هسته و چند روز مانده که عید غدیر شونه. لذا اگر امسال نتونستیم دیگه سال باید تمام علما و دانشمندان باید دزی فکر بافته که در یک هفته دو هفته پیش در سلسله عید غدیر باید برنامه ها و پروگرام مختلف متنوع به قول فارسی زبان ها باید منعقد شونه. نکته دیگه ای که در سلسله عید غدیر میخوایم در خدمت شما بیان کنم او که یک رواج غلط مابین از ما افتاده و که عید غدیر مختص به سادات محترم منن. هرچند که سادات منهار بسیار در نگاه احترام توغمونی، لیکن ایرا مخصوص سادات کدو و در خانه فقط سادات رفتو عید نظر از ما صحیح نیست. عید ولایت است، عید تمام است. باید تمام د خانه دیگه خبره تمام د خانه دیگه خو عید مناو کنه معنی عید فطر، عید قربان ولی کالای نو بوبشه شیرنی ها بوبرته حیف یک دیگه قربی ده، تحفه ها بیده، گیفت بیده. لذا عید را مخصوص اگر سعادت کنه عید د ازی سلسله ما میخوایم این نکته را بگم که ظلم مشابه عید غدیر و او روایات و فضایلی که در سلسله عید غدیر بیان شده و در نظر از ما که ولایت را مخصوص مونه به یک عده خاص که این خودی پیغام طایفه پرستی و یک عده سادات پرستی را که است خدا نخواسته نشون میده. ما گفتم البته ما سادات خلافش نیستی، لیکن خب سادات جای احترام است و ما باید اونا را احترام کنی. مطلب دیگه ای که در خدمت شما میخوایم عرض کنم او زنی من سروران عزیز که شما توخکین ولایت علی علیه السلام اینقدر اهمیت داره و اهل بیت علیهم السلام بسیار تاکید کرده از یک طرف و خود واقعی غدیر خوم نشون میده که دین کی تکمیل مشه و نعمت ها کی کامل مشه یا یعنی تمام مشه به خاطر ولایت علی علیه السلام است و یک عقلی دلیل هم میه که رسول خدا باید بعد از خود یک نایب و یک جانشین معین کنه که متاسفانه اهل سنت برادران از مو این نکته را طرفش توجه نمیدن که باید هم توجه بده و برایش باید کار شونه. لیکن با وجود از شما توخکین اهل بیت علیهم السلام در مختلف شرایط زمانی که قرار گرفته و مقتضیات زمان و او حالات و او گراوند ریلیتیز که اهل بیت روبرو بودک اینها را مجبور کردک به خاطر اصل اسلام، به خاطر اصل دین محمدی صلی الله علیه و آله و سلم اینها باید کد امزی خلفا که حق شیر غصب کردک همکاری کنه در بسیار بعضی جاها. لذا مو بعض اوقات در فضای مجازی و یا در سوشل میدیا در فیسبوک میگن که مگه شما چرا حق نموگین یا فلان نموگین یا فلان نموگین. یعنی فقط امروز را زمان را مخصوص مونه که زمانی کربلایی است یا زمانی عاشورایی است
ایرد پرچار شی که آدم توجه من آدم واقعا دل آدم یعنی درد مایا که شرایط را باید مو متوجه باشی، امو مسائل معاشی خود باید مو متوجه باشی که مو در کدام سچویشن قرار داره، مو در کدام حالات که قرار داره، روبروی از مو کی قرار داره، روبروی از مو کی است و مو کی درو درگیر است و اونها چی کوالیتیز داره، اونها چی خصوصیات داره. مانندی که امام حسن علیه السلام مینگرنیده واقعا که معاویه چقدر خباثت هایی داره، لیکن ما یک چیز صلح منه. حضرت امام رضا علیه السلام خبر داره، آگاه است شرایط خو که مامون رشید یک بسیار پلید شخص است، یک منافق شخص است، حتی قدر زریکانه و هوشیارانه امام اشتم ازمور شهید مونه که بسیاری از علمای شیعه حتی مونگه که امام رضا علیه السلام شهید نشده. لذا او مایا ولای دهدی از مامون لعنت الله علیه را که قبول مونه. لذا ما باید شرایط را باید بفهمی. وقتی عمر خلیفه دوم که روم جنگ مونه، الان که خانه امام علی علیه السلام را که درد ده، خب اینج امام علی علیه السلام مایا حضرت عمر را مشوره میده که تو نرو از روم از پایتخت از خلافت برو نرو که ای برای حکومت اسلامی است و خطرناک است. به هر حال در مختلف زمانها و مکانها خلیفه های ظاهری و زمان را مولا علی علیه السلام مشوره میده و اونها را که در سلسله حکومت، در سلسله قضاوت، در سلسله حکم احکام اسلامی مدد از نارمونه. مو باید سوسایتی خوره، معاشی خوره، حالات را که باید بفهمی. یک چیز را مو اگر باید بگیری که چرا حق نمگی بابا، بعض اوقات حق گفتو معنیش نیست که تو تلوار بر کنی یا پرچار کنی یگو کس را کنی اینترنت است. بعض اوقات حق اینی است که تو مسائل فرهنگی را پیش ببری. بعض اوقات حق اینی است که تو مثلا مسائل تربیتی را که پیش ببری. مو باید امو ظرفیت های از خود خو، امو ابیلیتی از خود خو، قابلیت های از خود خو را باید مو متوجه باشی. در نظر از ما باید شرایط را باید فهمید. باید دشمن خور که در مقابل تو قرار گرفته باید فهمید. باید متوجه بود که دشمن تو چی کارهایی در انجام میده و ما از کدام راه باید وارد شیم. ما باید از کدام راه او را بیابرو کنیم. اهل بیت علیهم السلام امی کار کردن. بنی امیه را امام حسن علیه السلام از طریق صلح گرفت رسوا کرد. امام حسین علیه السلام از طریق قیام کو یزید رسوا کرد. حضرت امام رضا علیه السلام از طریق ولایت اهدی خو مامون رشید را تباه کرد. و امیتر دیگه امام های ازمو، امام پنجم ازمو، امام ششم ازمو از شرایط استفاده کرد. بنی امیه کرد، بنی عباس در جنگ مشغول شد برای خلافت و برای کرسی. این دو بزرگوار آمدن تربیت را پیش بردن. لذا این کس را که تو مورد الزام تیراو کنی که و تو حق درو نمگی، این در نظر از ما غلط است. باید ظرفیت های خوب، باید شرایط خوب را باید مفهمی. یگو کس را گرو بگی که تو مثلا در پوک است، تو مصلحت پسند است، در حالی که خود لفظ مصلحت پسند هم برایش بسیار مباحث و مطالب موجود است که یگو وقت اگر شونه ما در خدمت شما بیان منم و امیدوار هستم که زانی من برادرانی من مطالبی که در خدمت شما گفتم در سلسله عید غدیر که قدر اهمیت داشت ولایت علی علیه السلام که مو باید کار کنی برای از این نکته و برای از این مطلب و برای از این حادثه و برای از این واقعه. لیکن از اون طرف باید شرایط زمان و مکان و بصیرت خورم باید توجه کنی و تاکه برای آینده قوم خو، برای آینده جوانهای قوم یک پروگرام و یک لایحه عملی صحیح داشته باشی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.